بنده دانشیار رجب مکاس هستم. من در سال 2010 به دانشگاه یالووا آمدم و به عنوان رئیس گروه حقوق خصوصی خدمت میکنم. دانشجویانی که آموزش میدهیم میتوانند نقش مهمی در بالا بردن سطح استاندارد قانون داشته باشند. اول از همه اکادمیسین های حقوقی نقش عمده‌ای در آموزش نظری حقوقی دارند. همچنین دانشجویان ما که ما آنها را به عنوان مجری قانون آموزش داده ایم به عنوان قاضی، دادستان و وکیل کار میکنند. بنابراین به طور مستقیم در پیاده سازی حقوق نقش داریم. از طرف دیگر دانشکده های حقوق در شکلگیری حقوق مثبت نیز از اهمیت فوق‌العاده‌ای برخوردار هستند. پس زمینه‌ای در وضع قوانین وجود دارد. بنابراین از دانشگاهیان در تنظیم یک مقررات قانونی خوب بسیار بهره‌مند می‌شوند. به همین دلیل می‌توان گفت که اکادمیسین‌های حقوقی نیز در شکلگیری حقوق مثبت از اهمیت زیادی برخوردارند. کادر علمی ما متشکل از مدرسین متخصص، شایسته و کاملا آموزش دیده در زمینه کاریشان است. بسیاری از آنها از دانشکده‌های حقوق دانشگاه‌های برجسته ما فارغ التحصیل شدند و تحصیلات کارشناسی ارشد و دکترا را در دانشکده‌های برجسته حقوق به پایان رساندند. بخش قابل توجهی از کارکنان ما تحصیلات خود را در مقطع کارشناسی ارشد و دکترا در خارج از کشور با موفقیت به پایان رساندند. دانشکده ما فقط به آموزش نظری حقوق اکتفا نمی کند. علاوه بر آموزش نظری، تقریباً در کنار همه دروس اجباری ما دروس عملی نیز ارائه می شود. به عبارت دیگر، دانشجویان ما خودشان یاد می گیرند که دروس عملی را پیاده سازی کنند. به این ترتیب، پس از فارغ التحصیلی، دانشجویان ما خود را برای کارشان آماده می کنند. علاوه بر این، با بردن دانشجویان ما به دادگستری ها، آنها شخصاً پرونده ها را پیگیری می کنند و اطمینان حاصل می کنند که از دانش و تجربه قضات، دادستان ها و وکلا در آنجا بهره‌مند می‌شوند. پس از فارغ التحصیلی، دانشجویان دانشکده ما در صورتی که قصد ادامه حرفه وکالت را داشته باشند، تحت کارآموزی حقوقی اجباری قرار می‌گیرند. به ویژه اگر قرار باشد وکیل شوند، به علاوه همانطور که بیان کردم، آنها را قادر می‌سازیم تا در دادگستری‌ها مراحل عملی را دنبال کنند. ما سعی می‌کنیم با اجرای برنامه‌های دوره‌ای، گاهی با همکاری با دادگستری‌ها این امکان را فراهم کنیم. برنامه اراسموس که توسط دانشگاه و دانشکده ما به دانشجویان ما ارائه شده است، فرصت بسیار مهمی است. برنامه اراسموس فرصتی را برای دانشجویان ما فراهم می‌کند تا در دانشگاه‌های برجسته جهان تحصیل کنند، زبان‌های خارجی خود را بهبود بخشند و دنیا را بشناسند. بنابراین ما به دانشجویان خود توصیه می‌کنیم که حتما در چنین فعالیت‌ها و برنامه‌هایی شرکت کنند. اول از همه دانشجویانی که دانشکده حقوق را انتخاب می‌کنند باید دانشجویانی باشند که عاشق کتابخوانی هستند و توانایی استدلال دارند. ما با آنها توصیه می‌کنیم بعد از آمدن به دانشکده به طور فعال در کلاس‌ها شرکت کنند. باز هم در کنار آموزش نظری، آنها نباید از بعد عملی غافل شوند. یک توصیه مهم دیگر این است که دانشجویان ما باید یک هدف داشته باشند. اگر دانشجو از سال اول یک هدف انتخاب کند، حتما به او توصیه می‌کنیم که متناسب با آن کار کند و خود را نیز به همین ترتیب آموزش دهد. ما به ویژه به دانشجویانی که در امتحانات دانشگاه شرکت می‌کنند توصیه می‌کنیم دانشکده ما را انتخاب کنند. ما یک دانشگاه و دانشکده هستیم که فرصت‌ها و امکانات بسیار خوبی دارد. کادر علمی ما بسیار جوان، پویا و با استعداد هستند. کارمندان اداری ما همیشه در کنار دانشجو هستند و همیشه به دانشجو کمک می‌کنند. بنابراین ما با آنها توصیه می‌کنیم که به دانشکده ما بیایند و اینجا را انتخاب کنند.